400. آبچل تومن، بادام تازه 55 تومن. آبیا کم چربه، ماست بادمجون 54 تومن 600. خوش‌شده است ریحون خوش‌شده 300 گرمی 70. موقع سفالی حالا طعم‌های مختلف تومن 34 تومن. کپور 129 تومن. اومدیم هایپر با هم قیمت‌ها رو ببینیم که به چه حال روزیه. اکثر قیمت‌ها می‌بینیم چند تا بخش با هم می‌بینیم: لبنیات، سبزیجات، گوشت، شیرینی. این انواع رو می‌بینیم. حتما تو بخش بعدی هم از اینجا براتون ویدیو تهیه می‌کنم. بریم ببینیم که حال روزش به چه صورته. بعد اومدیم قسمت لبنیات با هم ببینیم که قیمتش به چه صورته. ماست کاله 750 گرمی 40,000 تومن. میتونید ببینید دبای ماست 2 کیلویی 69,000 تومن 67,000 تومن. در صورتی ها کم پرچربه، آبیا کم چربه، ارزونتره یه مقدار، و ماست معمولی هم 53,000 تومن 2 کیلویی. اینا ماست تنده. تنوع ماست خیلی بود. ماست چیلی 400 گرمیش 26,000 تومن. اینجا هم که ماست بادمجون 54 تومن 600 گرمیش گرونه. درسته کنم چون توش بادمجون داره به این حالته. ماست خامه‌ای هم 26,000 تومن 750 گرمی. خب انواع اقسام ماستا رو که قشنگ میتونید اینجا ببینید. با هم بریم جلوتر. ماست پرچرب 1.5 کیلویی این پایینه، مال کاله است، درش آبیه 54 تومن. همونو 7 داره 70,000 تومن. میدونید بستگی به اون برند و اون کیفیتی که دست مردم میرسه قیمت ها فرق میکنه. یه تعدادشون هم فروش ویژه خوردن، نکنه که با برچسب زرده. الان میبینید من 10% آف خورده. هرچی که برچسب زرد داره چه گفت یه آفی هم خدا لب 10%، 15%، 5% به این حالا. ماست چکیده 1 کیلویی 30 تومن. اینقدر تنوع ماستون زیاد شده ولی تو فروش‌های بزرگ اونده این صورت دیگه، برای من چند تا برند هست حالا تو سوپرمارکت‌های کوچیک هم پیدا میشه. ماست سبو اولین بار اسمش رو شنیدم. تقریبا 1 کیلو 800ش 55 تومن. میگم درایشون که رنگشون فرق میکنه واسه کم چرب و پرچرب بودن مثل همه جای دنیا. اصولا رنگ آبی برای کم چرباست، قرمزا پرچربه. حالا ماستای ویتامین لاکتیک داریم 900 گرمیش 50,000 تومن. و ارزم به حضورتون که تقریبا که تنوع ماست رو این لبنیات نیستم کرده ببینیم چی پیدا میشه. کره 100 گرمی 21 تومن. خامه استریل 19,400 البته 23 تومن بوده. حالا بریم این سمت هم خامه و این چیزا رو نگاه کنیم که واقعا شروع هم هست. کلا قسمت لبنیات همیشه شروع این دمت ها حالا دسرها 7,600. بعدشون تیرامیسو 19 تومن. دمت ها رو میتونید ببینید فروش ویژه خورده 8 تومن. بقیه‌شون 9 تومن. حالا قسمت تخم مرغ 20 عددی زده 64 تومن. سیتایی نداره تو هایپر، نمیدونم چرا تو مغازه سیتایی پیدا میکنه ولی اینجا نه. اینجا 10 عددی زده 34,000 تومن. حتی تخم مرغاش درشته دیگه، نمیدونم کیلویی حساب شده یه دونه این گرونه به نسبت مغازه. این قسمت هم که
دور یکانومتریش 27 انواع اقسام دور گازدار و بدون گاز. دور یکانومتری 39 تومن، 27 تومن. یه چیز خاطر انگیز بهتون میگم، مشابه دوغای آولیه. به موقعی که ما می‌خوردیم شیشه‌اش بزرگتر بود، الان مینی شده. خب بریم انواع اقسام شیر کاکائو کوچیک 10 تومنه. این بزرگا 30 تومنی. یک لیتری ها طرف میشه گفت 30,000 تومن پولشه. حالا شیر پرچر 1 لیتری 20 تومن، اکثرا 20 تومنی، 22 تومنی. حالا بعدش این ویتامین هم داره، 25 تومنی هم هستش. جالب بود. این سمت هم که شیرای پاکتیه، این گرون‌تره دیگه چون مدت داره. من هیچ وقت خوشم نمیاد طعم شیرای پاکتی. شیرای پاکتی 1 لیتریش 27 تومن. جالب قیمتاش با 1 لیتری تا اینوری که پیش هفته است یکی. اینا مدت داره 2 ماهه. شیر کاکائو سویا شیر 60 تومن. خیلی خوب بود یاسر. خیلی اکثر سویا شیره 60 تومنی. بریم به بخش دیگه. اومدیم بخش میوه و سبزیجات. حالا اینجا با هم دیگه نگاه میکنیم. عناب 40,000 تومن، بادام تازه 55 تومن، انگور سرد 48 تومن، انگور قرمز هم 44,900. جالبه قیمتش رو نمیدونم نسبت به مواد کیلو هم قیمت هم چوب گلابی 69 تومن. میتونید الان روی این تابلو هم ببینید قشنگ قیمت ها رو. لیمو سنگی 9 تومن، مثلا 28,900. شلیل سبز 47,900. انگور عسکری 34,900. جالب بود. موز هم کیلویی 43 تومن، 43,900. خیلی جای دنیا حالا بسته‌بندی دنیایی میفروشه. تو ایران همیشه فله‌ای. حالا بلو رو گذاشته 33,900، شلیل 29,900 فله‌ای. بعد آلو قرمز 29,900، انگور هم 29,900. برم که هندونه است. تو جالب اینا اسم این گلجو کلاسیک 49 تومن. کی 49 تومن پول نمیده؟ فلفل تون 16,900. چه بادمجونی خوشرنگیه، بامزه است. جالب. اینجا هم که فندق و پسته تازه و گوشیداست. حالا خواستم اینو بهتون نشون بدم. اینجا حتی بسته بندی شده هم داره. حالا کیفیت اینه بیشتره، قیمتاشون هم اصولا بیشتره. الان کلم 8 تا ایسال آووکادو 80,000 تومن، آناناس 143 تومن کیلویی. حالا اینا که اینجا میبینید بادمجون 9 تومن. شلیل 16 تومن، گریپفروت نداره. خیار رسمی 23 تومن. پشتم انبه 116 تومن، زردالو 59 تومن، سیب گلاب 23 تومن. اما اصولا حالا تو ایران زیاد بسته‌بندی خرید نمیشه. حداقل خیلی از محل‌ها اینجوری به صورت بسته‌بندی خرید نمیشه. حالا سیفیجات هم ببینیم. گوجه کیلویی 10,000 تومن، خیار درختی 16 تومن. این باید سبزی میتونید فله بگیرید یا بیاید اینجا بسته‌بندی خوب شده. حتی اینا سبزی خوش شده است. ریحون خوش شده 300 گرمی 74,000 تومن، جعفری 85,000 تومن، 300 گرم و 300 گرمی
سبزی سوپ هم 74,000 تومان. سبزی شمال هم کیلویی 28,000 تومان. دیگر پلاستیکی دیده من حتی الان غروب دیگه از صبح اومده. اینجا هم که سیفیجاز کلم کاهو رسمی از این بزرگا 11,900. کاهو گردمون یا همون قلزنبرگ 29 تومن. کرفش 9,900. هویج 10,900. یا رسمی هم 20 تومن. گوجه کیلویی 34,000 تومن. خب این هویجه که کل دنیا معروف شده برای خوراکی هم هست. دسته 70 گرمیش 25 تومنه. 300 گرمیش 43 تومنه. اینجا معروف هویج فرمی، ولی خب خودتون میدونید که این اسمش نیست. اینجا هم با اقسام سبزی تازه است. سبزی خوردن 35 تومن. پاک شدهش البته 400 گرمیش. بریم سمت پروتئین. اینجا انواع اقسام موقع سفالی، حالا طعم‌های مختلف، تون، فلفلی، نعنایی. فیله مرغ 140 تومن کیلو. نون مرغ سفالی 132 تومن. سینه مرغ سفالی 132 تومن. جوجه‌ای که تو سبزی خالی شده 99 تومن. این انواع اقسام طعم‌ها شده. حالا رنجشون بین 95 تا 100 خرده‌ای متغیره. 130,000 تومان. انواع اقسامش بود. اینجا که گوشت راسته گوسفند هستن. گردن گوسفند 210 تومن. سردست گوسفند 213 تومن. ماهیچه گوساله 257 تومن. مغز ران 265 تومن. حالا به صورت فلس اینجا هم که مرغ تیکه تیکه شده است. جالب اینجا مرغ درشت نداره، تیکه تیکه سود بیشتری داره. فیله 127 تومن. سینه بدون استخوان 125 تومن. چیزی که از همه بیشتر به اومدن به دست شیگر قیمت دل جیگر گوسفندی 800 گرمی 190 تومن. 500 گرمی 120 تومن. کله پاچه پاک شده با مواد صنعتی انقدر ترتمیز شده. پاچه کامل، کله پاچه کامل 156 تومن. مغز گوساله یک عدد 39 تومن. مغز گوسفند 51 تومن. 2 تا توش البته. سیرابی هم گوسفندیش 49,900. سیراب شیرین گوساله 63 تومن. قیمت استیک بون گوساله کیلویی 300,000 تومان. 320 تومن. استیک پلاو عنکبوتی همش توی یه حدود 300,000 تومانی طعمدارش. اینجا گوشتای خوب شده است. اصولا صرف کنید که شما فله بخرید دیگه. این نیستش که شما بخواید خودتون بخرید. بریم قسمت ماهی ببینیم اینجا چه خبره. ماهی قزلالا کیلو 98 تومن. من عاشق ماهی قزلالا. البته من زنده چه بیشتر میگیرم. و قزلالا سالمون 106 تومن. آمور 179 تومن. برون 934 تومن. کپور 129 تومن. آزاد پرورشی 72 تومن. سالمون استیکش 115 تومن. 4 تا پنجوری سالمون هم 89 تومن. سنگسر شرقی 198 تومن. حلوا 265 تومن. توتی 143 تومن. گوساله 89 تومن. میگو هم 225 تومن. دیدم که حالا استیکاشو میفروشه. اون گرون هرچی که اینجور بسته بندی میشه گرون تره.
کانال جدیدم هم حتما دنبال کنید. مکانهای گردشگری و تاریخی رو براتون گذاشتم، لذت ببرید. لینکش تو اولین کامنت براتون قرار دادم. 60,000 تومن، انواع اقسامشه، میتونید ببینید. ناپلونی کیلویی 99 تومنه. این به استراحت بودیم تقریبا 61 تومن براتون تا 80-90 تومن تموم میشه. اون خوشمزه است. حالا انواع اقسام شیرینی فصلی همون تار، انواع اقسام تار، دلتون نخواد دیگه. شیرینی تر وانیلی 160 تومن کیلویی، کیک اتریشی 122 تومن. انواع اقسام شیرینی ها، کیک انگلیسی کیلو 129 تومن، میتونید ببینید. تقریبا من اکثرا کیلوهاشون 120 تومنی و اکثرا نیم کیلویه. 60 تومن براتون نیم توست 31 تومن، نیم سامون 632 تومن. خیلی افزایش قیمت نیم داشتیم به خاطر اینکه آزاد شد. انواع اقسام نیما خیلی گرون شد. این ساندویچ هم همبرگری 5 تاش 20 تومن، نیم کوچیک 52ش همینه که می‌بینید 10 تومن. بالایی خیلی ریزه. اینجا انواع اقسام تکیشه که دونه 4 و 500، همبرگر هم 2,400. نانک نیم سنگک و نیم لواش و سنگک 6 تومن، لواش 650 تومن، برداری هم 6 تومن. نانک نیمه گرکنده 2 سبوسداره. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. حتما باز برمیگردیم اینجا در کنار هم لذت میبرم قسمت های دیگه این هایده. با من همراه باشید تا ویدیو بعدی. پر انرژی، بدرود.